این مردمی که نام ایران را بر زبان دارید، اما دلهایتان از هم دور افتاده. من از دشمنی که بیرون مرز ایستاده هراسی ندارم. دشمن آشکار شمشیرش پیداست. آن که مرا نگران می کند ایرانی است که به ایرانی زخم می زند و گمان می کند پیروز شده است. آن که عاشق بیگانه می شود از سر عشق نشده است، از زخمی است که درون خانه خورده است. کاسبی در تنگ دستی ننگ نیست، اما اگر بر خاکستر خانه همسایه نان بپزی، بدان که آتش راه خانه‌ات را بلد خواهد شد. اگر دشمن حمله کند من می جنگم، اما اگر شما از هم جدا شوید، هیچ شمشیر این خاک را نگه نخواهد داشت.